سلام دوستان، آماده باشین تا با همدیگه بریم سراغ یک ویدیوی شگفت انگیز دیگه در رابطه با بعد از مرگ. آیا تا به حال به این فکر کردین که بعد از مرگ چه اتفاقاتی برامون رخ میده؟ قرن‌هاست که مردم دارن راجع به مرگ و اسرارش و اینکه آیا واقعاً زندگی پس از مرگ وجود داره یا نه تحقیقاتی رو انجام میدن. اما رسیدن به پاسخ این سوالات دشوارتر از اون چیزیه که فکرشو بکنید. ساده ترین مطلبی که ما ازش اطلاع داریم اینه که بدن انسان بعد از مرگ تجزیه و متلاشی میشه. اما اگه بهتون بگم اجسادی بودن که بعد از گذشت چندین دهه هنوز دست نخورده باقی موندن چی؟ ما قرار داستان زندگی یه راهبر رو بررسی کنیم که گذر زمان رو تحمل کرد. کاتولیک یکی از رایج‌ترین و در عین حال پر رمز و رازترین مذهب‌های جهانه. طی سالیان دراز این مذهب اتفاقاتی رو به خودش دیده که خلاف عقل و منطقه. زندگی و مرگ برنادت هم از این قاعده مستثنا نبوده. اون کسی بود که داوطلبانه به پند و موعظه از انجیل پرداخت و زندگیش پر از معجزه بود و در نهایت به یه فرد مقدس تبدیل شد. برنادت در ژانویه سال 1844 متولد شد. سوبیر دختر میلر و یه رخشور بود که از 9 فرزند دیگه خانواده بزرگتر بود. از اونجایی که خانواده‌اش جزء قشر ضعیف جامعه بودن، زندگی سختی داشت. خانواده‌اش با فقر بزرگی دست و پنجه نرم می‌کردند و از اون بدتر این بود که برنادت به بیماری وبا مبتلا شد و در همون سنین پایین به آسم سختی دچار شد. با این حال اون سعی داشت با این شرایط کنار بیاد. در 11 فوریه سال 1858 در حالی که به همراه خواهر و دوستش در اطراف غار ماسیا بیل مشغول جمع کردن هیزم بودند، برنادت 14 ساله برای اولین بار با یه روح مواجه شد. شواهد رسمی نشون میدن که برنادت صدای باد شدیدی رو شنیده در حالی که چیزی در اطرافش تکون نمیخورد. درست همونجا یه نور خیره کننده و بدنی سفید رو در گوشه غار دید. توی داستان‌هایی که بعداً ازش نقل شد، گفته شده که برنادت ادعا می‌کرده بدن سفید از یه خانم جوان رو دیده، در حالی که خواهر و دوستش که همراهش بودن گفتن که هرگز متوجه چیزی نشدن. 3 روز بعد از دیدن اون بدن، برنادت بعد از یک شنبه سختی که داشت دوباره به همون غار برگشت و ناگهان به زانو افتاد چون دوباره همون چیز رو دیده بود. خانواده برنادت به خصوص مادرش نگران شده بودن و حتی سعی داشتن مانع رفتنش به غار بشن. اما بعد از شنیدن اخبار مبنی بر ظاهر شدن یک روح در نهایت راضی شدن تا برنادت دوباره به غار بره. بیشتر مردمی که از این موضوع مطلع شده بودن باور داشتن که برنادت مریم مقدس رو دیده. هرچند برنادت خودش هرگز نگفت اون کسی که دیده واقعاً کی بوده، بلکه فقط توضیح داد یه خانوم با روبند سفید و دامن آبی در مقابلش ظاهر شده. در حقیقت چیزی که اون میگفت به تصویر مریم مقدس در کلیسای محلی روستا شباهت زیادی داشت. با این حال برنادت هرگز نگفت اون شخص مریم مقدس بوده یا نه. بیشتر شهروندان باور دارن که برنادت داره حقیقت رو میگه. با این حال عده‌ای هم هستن که تصور میکنن اون مشکل روانی داره و همه اینا خیالاته. نزدیک به 1 ماه بعد برنادت اعلام کرد که اون روح دستور ساخت یک کلیسای کوچیک و برگزاری مراسمات رو داده. همه این موضوعات تاثیرگذار به نظر میان، اما فقط یه مشکل وجود داره. اونم اینه که برنادت نمیدونه چه کسی داره این خواسته رو ازش طلب میکنه. اون شخص بعد از شنیدن این سوال که 3 بار تکرار شد فقط بهش لبخند میزد. با این حال در نهایت برنادت به جواب سوالش دست پیدا کرد. اون زن ادعا میکرد یه تصور پاک و مقدسه. در سال 1862 کلیسا تمام گفته‌های برنادت رو تایید کرد. از اون موقع به بعد برنادت به مظهر کشف خواسته ها تبدیل شد.
و به نظر میرسه که الان به طور گسترده‌ای شناخته شده و به لطف اون حداقل 70 نفر شفا پیدا کردن. حتی دانشمندان موفق به درمان اون بیماران نشدن و این روش برای هیچ کمیته پزشکی قابل توضیح نیست. اونا از این آب نمونه برداری کردن تا بتونن به تحلیلی برای این موضوع دست پیدا کنن. اگرچه به دلیل بالا بودن مواد معدنی آب، اونها موفق نشدن به یافته جدیدی دست پیدا کنند. غیبگویی‌های عجیب برنادت حتی منجر به ساخت این کلیسای کوچیک در این شهر شد که به واسطه اون عبادتگاه‌های دیگه‌ای هم تأسیس شدند که با الهام از این زن بودند. ممکنه فکر کنید برنادت از شهرتی که به خاطر اون زن به دست آورده بود خوشحال بوده، اما در حقیقت اینطور نبود. اون تبلیغاتی که توی صومعه توسط بقیه خواهران صورت می‌گرفت رو دوست نداشت. متاسفانه بیماری برنادت رو به وخامت میرفت و عوارض بدی رو توی بدنش ایجاد میکرد. برنادت در نهایت در آوریل سال 1879 درگذشت. برنادت 35 ساله موقع مرگش به دعا با مریم مقدس و خدا پرداخت. چند سال بعد از مرگ برنادت، یعنی در سال 1921، اعلام شد که به برکت یکی از پاپ‌ها به نام پیوس اون رو مقدس شمردند. برنادت حتی بعد از مرگش هم جنجال برانگیز بود. در سپتامبر سال 1909 تصمیم گرفته شد تا مزار برنادت رو نبش قبر کنند، اما جسد اون هنوز سالم باقی مونده بود. یکی از دلایل اصلی این موضوع این بود که اون اولین زنی بود که مقدس شناخته شد. مزار برنادت بار دیگه در آوریل سال 1919 نبش قبر شد، اما این بار پزشکان جسد اون رو بررسی کردند و متوجه علایم آشکاری روی بدنش شدند. بعد از این کالبد شکافی جسد برنادت دوباره دفن شد، اما در سال 1925 سومین نبش قبر اجرا شد. این بار کلیسا وارد عمل شد تا جسد رو برای عکس برداری به روم بفرستند. از صورت و اثر انگشتان برنادت برای تهیه مومیایی قالبگیری انجام گرفت. اولین گروه مسیحیان باور دارند که چیزهای مقدس نابود نشدنی هستند و همین مسئله مدرکی از تقدس و یگانگی با خداست و معنویت اون فرد رو نشون میده. برنادت زنی بود که زندگی و مرگش یه معجزه تلقی میشد. از مبارزه‌ای که با بیماریش داشت تا الهاماتی که هدایتش میکردن. برنادت یه زن خاص بود که هر کاری رو میتونست انجام بده و همین باعث شد تا جسدش توی این سفر پس از مرگ باقی بمونه. ممنون که همراه ما بودین و امیدوارم که این ویدیوی ما رو دوست داشته باشین، اون رو لایک کنین و برای دوستاتون هم ارسال کنین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون.